خستگی در معنای بیمارگونه‌اش به این معنی است که من مدام احساس کمبود انرژی و خواب‌آلودگی کنم و این اتفاق در اغلب روزهای هفته برای من اتفاق بیفته، نه فقط محدود به یکی دو روز باشه. توی این ویدیو علاوه بر اینکه می‌خوایم علت‌هاشو با هم بررسی کنیم، می‌خوایم راهکارهای درمانیش هم با هم بگیم. یکی از اصلی ترین دلایل خستگی خواب ناکافی است. خیلی از افراد هستن این روزا شبکاری هستن یا اصلا الگوی خواب مناسبی ندارن، شبها بیدارن، روزها میخوابن. اینها باعث میشه اون هورمون هایی که مربوط به خواب هست در بدن ما به هم بریزه. وقتی به هم بریزه خب اون احساس خستگی غالب میشه. برخی از مواد مغذی کمبودش باعث خستگی میشه. مثلا آهن یکی از اون شایع ترین ها است. آب یکی از اون شایع ترین هاست. ویتامین های گروه B وقتی کمبودش ایجاد میشه مرتبط با خستگی هست. چاقی خودش یک پدیده‌ای هست که مرتبط با خستگی هست به خاطر اینکه هورمون‌های بدن باز به هم میریزه. برخی از افراد یک سری بیماری‌های زمینه‌ای دارن مثل دیابت، مثل آنمی، کمکاری تیروئید، اینا همش باعث خستگی میشه. اگه یک سری از داروها رو بخورید مثل انواع مسکن‌ها یا داروهای دیگه، اینا باز ممکن است عوارض جانبیش خستگی باشه. از طرف ورزش نکردن هم باعث افزایش خستگی میشه، چرا که دیدن افرادی که الگوی منظم ورزش دارن در طول بازه زمانی افزایش انرژی بیشتری دارن و خب خستگیشون کمتر هست. و یک سری هم از افراد هستن توی دوره‌های افسردگی هستن یا توی دوره‌ای هستن که از نظر روحی شرایط خوبی ندارن. این افراد هم میتونن خستگی رو به صورت بیمارگونه تجربه کنن. خب چه راهکارهای درمانی داریم؟ اولین و مهمترین راهکارمون باید حتما افزایش دریافت مایعات و به خصوص آب باشه. کلاً هایدریشن و افزایش دریافت مایعات بدن خیلی کمک میکنه خستگی ما کم بشه. حتما از یک رژیم غذایی متعادل و متناسب استفاده کنیم. برخی از افراد هستن میان خودسرانه گیاهخوار میشن یا رژیم‌های غذایی خب عجیب غریب میگن. این افراد دارن یک سری از مواد غذایی توی برنامه غذاییشون حذف میکنن. خب این میتونه باعث کمبود مواد مغذی از اون طرف خستگی بشه. مثلا مواد غذایی هستن که خب اون ریز مغذی هایی که مرتبط با خواب هستن رو خب بیشتر دارن. مثلا گوشت‌های لخت سعی کنید بیشتر بخورید. منابع آهن هستن، دانه چیا منابع گروه B هست، سعی کنید بیشتر بخورید. موز منابع پتاسیم خیلی کمک میکنه به بهبود حال خوب ما و کلا یک رژیم غذایی سالم و هلتی دایت تا هر چی بتونید بهتر رعایت کنید کمک میکنه اون حال خوب قبل خواب رو بهتر داشته باشید و خستگیتون کم بشه. سومین کاری که میتونیم بکنیم بیایم یه فعالیت فیزیکی منظم رو برای خودمون تعریف کنیم. فعالیت فیزیکی منظم باعث افزایش اندروفین و از اون طرف افزایش خب انرژی ما و کاهش خستگیمون میشه. حواسمون به خواب کافی باشه. یه فرد بزرگسال باید روزانه 8 ساعت حداقل خواب کافی داشته باشه. از اون طرف برخی از چرت‌هایی که ما در طول روز میزنیم مثلا نپ بهش میگن بین نیم ساعت تا حالا نهایت 45 دقیقه هم در طول روز میتونه به کاهش خستگی ما خیلی کمک کنه. و دقت هم کنید برای اینکه خستگیتون کم بشه میزان زیادی کافئین و قهوه میل نکنید. درسته حالا کافئین باعث افزایش انرژی میشه ولی وقتی میزان زیاد شما میخورید خب این حالت مدر داره، باعث همون کمبود آب بدن و در نتیجه خستگی میشه. باید میزانش رو نهایت 2 فنجون در روز میل کنید. اگه کسی هستید که مشروبات الکلی زیاد میخورید، الان من بهتون بگم نخور، خب باز میخورید، ولی اینو بدونید که خب الکل در میزان زیاد باعث کاهش ویتامین های گروه B به خصوص B1 میشه که حتما مرتبط با خستگی هست. هر موقع میخوایم بخوابیم سعی کنیم محیط خوابمون رو خب مناسب فراهم کنیم. سعی کنیم توی جای تقریبا خنک با نور خیلی کم و خب حداقل سر و صدا و نویز محیطی بخوابیم. از اون طرف حتی میتونید یه سری حرکات کششی و اینها قبل خواب بزنید که به بهبود اون حالت خوابتون خیلی کمک میکنه.